بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی اللهم علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک بار دیگر این توفیق نصیب بنده شد تا با برنامه کیمیای سعادت در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشم. امروز در رابطه با منهاج سعادت یا راه و روشی که انسان به سعادت میرسد، مطلبی که امام غزالی رحمه الله در کتاب کیمیا السعاده خودش ذکر کرده، در این زمینه با یکدیگر صحبت خواهیم کرد. در جلسات گذشته پرداختیم که همه انسانیت، همه بشریت به نحوی به دنبال این هستند که به سعادت برسند، اما هر کسی سعادت را در راهی و در مسیری جستجو می کند. یکی به دنبال مال و سرمایه هست، یکی به دنبال علم و دانش هست، یکی به دنبال اختراعات و اکتشافات هست و یکی به دنبال آرامش در رفاه و آسایش می گردد. اما گفتیم که سعادت در واقع یک آرامش درونی است که اگر انسان بتواند بین نیروهای مختلفی که در وجود و در ذات انسان گذاشته شده‌اند، بین اینها یک توازن و تعادلی ایجاد بکند، به انسان میتواند در این صورت به سعادت برسد. امام غزالی رحمه الله میگوید سعادت انسان مبتنی بر 3 نیرو هست. اگر این 3 نیرو رو ما درست اداره کردیم، درست گردوندیم، به سعادت میرسیم. اما اگر این 3 نیرو را نتوانستیم درست ادارهشون بکنیم، راهمون خدای نکرده به سوی شقاوت و بدبختی می رود. یکی نیروی شهوتی که در درون انسان گذاشته شده است، مانند خوردن، مانند نوشیدن، مانند همبستری کردن. این در واقع نیروی شهوتی است که در درون انسان گذاشته شده. نیروی دیگری که در درون انسان گذاشته شده نیروی خشم هست و نیروی غضب هست که در واقع انسان از یک سری کارهایی و از یک سری چیزهایی تحریک میشه، غضب میکنه و خشمگین میشود و این نیرو هم در درون انسان وجود دارد و باید توازن داشته باشد. و نیروی سومی که در درون انسان اهمیت دارد نیروی علم و دانش هست. اگر هر یکی از این نیروها سر جای خودش و به جای خودش استفاده بشود درست است. مثلا نیروی غضب باید به گونه‌ای مهار بشود که از حد خودش بیرون نشه، افراط درش نشه که باعث قتل، باعث کشتار، باعث جنایت و باعث ظلم بشه. همچنین نیروی خشم و غضب نباید به اندازه‌ای سرکوب بشه و به اندازه‌ای کوبیده بشه که انسان تبدیل به یک موجود بی‌خاصیت و علیاذ بالله بی‌حیا و بی‌تفاوت در جامعه بار بیاد. وقتی زشتی ها رو ببیند، وقتی پلیدی ها رو ببیند، وقتی که ظلم ها و ستم ها رو ببیند، تحریک نشود. این تفریط در نیروی غضب هست و انسان باید بینابین باشد و اینو هم به وسیله علم و به وسیله دانش این نیروی غضب رو کنترل بکند. غضب در واقع مال کار شیطان هست، کار بهائم هست، کار حیوانات هست، همونطوری که شهوت هم از طرف حیوانات هست. مسئله شهوت هم همینطوری هست. شهوت نباید افسار گسیخته باشد به گونه‌ای که انسان رو در واقع تبدیل به بهائم و تبدیل به حیوانات بکند و همونطوری که حیوانات بدون اینکه
عقل و دانشی داشته باشند و بدون اینکه چهارچوبی داشته باشند از اون قدرت شهوت خودشون استفاده میکنن، یعنی در جهت خوردن و نوشیدن و در واقع همبستر شدن هیچ گونه چارچوبی رو نمیشناسن، خب این صفت بهیمیت و صفت حیوانی است. اگر انسان، امام غزالی رحمه الله میگوید انسان باید به وسیله علم و به وسیله دانش، به وسیله وحی، به وسیله عقل، به وسیله فطرت، این اموری که الله متعال در اختیارش گذاشته است، اون قدرت شهوت خودش رو هم کنترل و متعادل بکند. این است که در دین مبین اسلام گفته شده شما با زنان میتوانید ازدواج بکنید، میتوانید بخورید، میتوانید بیاشامید، اما چارچوب داره. باید حلال و حرام رو رعایت کرد. نباید به گونه‌ای از این قدرت و نیرویی که خداوند در انسان گذاشته است و گرایش به سوی بهیمیت و حیوانیت داره، انسان به گونه‌ای استفاده بکنه که از حد تجاوز بکنه و تبدیل به حیوان بشود. این هست که این سری مسائل قابل کنترل هستند و ما می توانیم قدرت شهوت، نیروی شهوت و نیروی خشم و غضب رو به وسیله علم و دانش کنترل بکنیم. غزالی در رحمه الله در تعریف دیگه میگه همه این چیزها در 4 اخلاق جمع میشن: اخلاق شیاطین، اخلاق حیوانات، اخلاق چارپایان و اخلاق فرشتگان. اگر انسان همیشه از خشم و غضب استفاده بکند، خب اخلاق شیاطین رو به خودش میگیرد. و اگر به کثرت و به صورت افراط انسان از شهوت استفاده بکند و شهوت بی حد و حصر به دنبال شهوت و خواهشات نفسانی باشد، خب این انسان به سوی بهیمیت و حیوانیت گرایش پیدا می کند و چه بسا به اون مرحله‌ای برسد که با حیوانات تفاوتی نکند و چه بسا اگر خیلی در استفاده از نیروی شهوترانی و خواهشات نفسانی خودش بی محابا استفاده بکنه، افسار گسیخته استفاده بکنه، چه بسا که تبدیل به حیوانات و پستر از حیوانات بشه. این هست که قرآن کریم درباره کسانی که افسار گسیخته از شهوت‌های خودشون استفاده میکنن، چارچوب‌های حلال و حرام و این سری مطالب رو رعایت نمیکنن، الله متعال میفرماید اولئک کالانعام بل هم اضل. اینها مانند چارپایان هستند، بلکه از چارپایان هم گمراهتر هستند، برای اینکه چه بسا چارپایان نمیتوانند یا اون امکان ندارند یا اون تکنیکشو ندارند که به صورت بسیار گسترده و بسیار بی‌محابا از شهوات خودشون استفاده بکنند، اما انسانها خب در این زمینه از روش‌های مختلفی استفاده میکنند. پس انسان میتواند اگر از شهوت به کثرت استفاده بکند اخلاق بهائم رو بگیرد و اگر از خشم، از غضب زیاد استفاده بکند، وقتی خشمگین می شود بزند، بکوبد، بشکند، قتل بکند، ظلم بکند، جنایت بکند، این انسان تبدیل به درنده‌خویی می شود. و چه بسا انسان‌هایی که اون حس درنده‌خویی و اون خوی درنده‌خویی در درون خودشون دارند و تا جایی که زورشون میرسه میکشند، خشمگین میشن، غضب میکنن، میشکنن، اذیت و آزار میکنن و دست به جنایت و خیانت میزنن و این معنیش این هست که انسان نتوانسته است اون نیروی غضب خودش رو که یک نیروی سبایی و درندگی است در درون خودش کنترل بکند و انسان رو چه بسا به اون سمت و سو ببرد. اما اگر اینها با علم و دانش که امام غزالی رحمه الله بهش میگه یک اخلاق ملکی است، یک اخلاق فرشته‌ای است و اخلاقی است که فرشتگان ازش برخوردار هستند، اگر از این علم و دانش استفاده بکند و 2 نیروی دیگر را که نیروی شهوت و نیروی خشم و غضب باشند کنترل بکنه و در چارچوب‌های خاصی حرکت بکند، این انسان توازن ایجاد کرده و میتواند به سعادت برسد. در واقع وقتی که ما ظلم رو تعریف میکنیم و عدل رو تعریف میکنیم، درباره عدالت میگیم وضع کل شیء فی مکانه. عدالت این هست که هر چیز سر جای خودش
گذاشته شود. و ظلم و ستم این هست که وضع الشیء فی غیر مکانه، این هست که انسان یک چیز رو در غیر جایگاه خودش قرار بده و ازش استفاده بد بکند. در واقع زمانی انسان به سعادت میرسد که نیروهایی که الله متعال در درون انسان گذاشته، نیروی خشم و غضب، نیروی شهوت، نیروی عقل و علم و دانش و اون روح معنوی خودش رو، هر یکی رو به جای خودش استفاده بکنه و اجازه ندهد که هیچ کدوم از این نیروها علیه نیروی دیگر تعدی و تجاوز بکند و حقوق دیگری رو ضایع بکند. به همین خاطر در دین مبین اسلام حتی اگر اون روح معنویت و روح ایمانی هم خواسته باشد تعدی و تجاوز بکند و اون دوتا نیروی دیگر رو، یعنی نیروی خشم و غضب و نیروی شهوت رو به صورت کامل سرکوب بکند و از بین ببرد، محکوم هست. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این روش رو نپذیرفتند. این است که قرآن کریم هم در این زمینه می‌فرماید که درباره نصارا و یهود میگوید و رهبانیت ابتدعوها ما کتبناها علیهم. اون رهبانیت و اون صوفیگری رو که در واقع این یهود و نصارا به صورت بدعت در دین وارد کردن، ما بر اونها ننوشتیم. این است که در اسلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که ان لبدنک علیک حقا، بدن شما هم بر شما حق دارد. شما حق دارید بخورید، شما حق دارید بنوشید، شما حق دارید بیاشامید، شما حق دارید در واقع ازدواج بکنید، ولی همه اینها در اون چارچوب ها باید حفظ بشن که رعایت بشه. این است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در اون روایت دیگر و در اون حدیث دیگر فرمودند لکن ساعة و ساعة. صحابی خدمت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم اومد، گفت یا رسول الله من منافق شدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود چطوری منافق شدی؟ گفت به این صورت که ما وقتی که پیش تو هستیم، نزد توی پیامبر هستیم، سخنان توی پیامبر رو میشنویم، از معنویات شما صحبت میکنید، از دین صحبت میکنید، ما در حد معنویت و روحانیت بسیار بالایی قرار میگیریم. اما وقتی که از نزد شما خارج میشیم، داخل کوچه میریم، داخل خیابون میریم، با مردم قاطی میشیم، وارد اجتماع میشیم، مشغول دنیا میشیم و اون حالت معنویتی رو که در نزد توی پیامبر داریم از دست میدیم. در نتیجه من احساس میکنم که منافق شدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود خیر، شما منافق نشدید. درستش همین هست، همش که انسان در اون حالت روحانیت و در اون حالت معنویت کامل به سر نمیبرد. لکن ساعة و ساعة، یک لحظه انسان این گونه هست، یک لحظه هم انسان در دنیا مشغول زن و بچه و خندیدن و تجارت کردن و امور دنیوی و این سری مسائل هست که در واقع اینها با یکدیگر پیوند میخورند و درست میشن. از اینجاست که اخلاق به دو گونه تقسیم میشود. اخلاقهای خوب که انسان رو به سعادت میرسونند، مثل صداقت، مثل راستی، مثل شجاعت، مثل تواضع، مثل فروتنی، مثل سخاوت، مثل عدالت، که انسان میتونن به سعادت برسونن. و اخلاق بد که مثل ظلم، مثل ستم، مثل شهوترانی، مثل دروغگویی، مثل حقد، حسد، کینه، اینها که انسان میتونن به شقاوت و بدبختی برسونن. و این انسان هست که وقتی که از اخلاق حیوانی استفاده بکند، خب ظلم میکند، ستم میکند، خوی در رندگی دارد و در این صورت انسان به شقاوت و بدبختی میرسد. و اگر از اخلاق ملائک و فرشتگان استفاده بکند، در واقع به سوی صداقت، به سوی راستی، به سوی درستی، به سوی سخاوت و این ارزش‌های اخلاقی روی میاره که اینها نتیجه عقل هستند، نتیجه تعقل هستند، نتیجه اندیشیدن هستند، نتیجه علم و دانش هستند که انسان با علم و دانش میتواند به اینها برسد. اینجاست که در واقع خداوند به ما دستور داده که ما در جلسات آینده صحبت خواهیم کرد که علم و دانش کسب بکنیم. کسانی که به دنبال علم و دانش باشند، کسانی که به دنبال تعقل و اندیشیدن باشند، قطعا راه سعادت رو در پیش میگیرند. اما اونهایی که از این امور فاصله بگیرند، راه شقاوت و بدبختی رو در پیش میگیرند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح فرمودند که هر انسانی از بنی آدم یک شیطان همراهش هست که و حتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند همراه من
هم شیطانی است، ولی شیطان من تسلیم شده، در برابر من کاری نمیتواند انجام بدهد، نمیتواند مرا وسواس بکند. قدرت و توان معنوی من به حدی بوده که این شیطان من دیگه نمیتواند کاری بکند. اما هر انسان شیطانی دارد که وسواسش میکنه و به سوی بدیهایش میبرد. اگر انسان از خواهشات نفسانی خودش، از اون شیطانی که مرتب داره وسواسش میکنه که او رو به مسیر بد ببره، پیروی کرد، راه شقاوت رو در پیش گرفته. اما اگر وسوسه های شیطانی و همچنین خواهشات نفسانی را کنار گذاشت، به وسیله نور علم، به وسیله نور عقل و بین نیروهای مختلفی که در بدن انسان توسط الله متعال به ودیعت گذاشته شده توازن ایجاد کرد، این هست راه سعادت، این هست راه برتری. شما تصور بکنید در دنیا هر کس در هر مسئله افراط بکند به ناکجا آباد میرسه، ولو عبادت باشد، ولو پرستش باشد، ولو کار خیر و خوب باشد. به همین خاطر در واقع قرآن به ما رو تشویق میکنه که راه وسط رو در پیش بگیرید. و کذالک جعلناکم امة وسطا، این گونه ما شما رو یک امت وسط قرار دادیم تا در تمام زندگی خودتون، در اخلاقتون، در رفتارتون، در عبادت و بندگیتون، در حتی کارهای خیر، در هیچ چیزی افراط مناسب نیست، شایسته نیست، بلکه انسان باید راه وسط رو در پیش بگیرد. اما چطور میتواند انسان قدرت غضب، نیروی غضب و خشمی که در درونش وجود دارد و نیروی شهوانی خودش رو کنترل بکنه در سایه دو تا عنصر، عنصر عقل و عنصر علم و دانش؟ همونطوری که خداوند اون نیروها رو در بدن انسان گذاشته، این توانایی رو هم به ما داده و این قدرت رو به ما عنایت کرده که اینها رو در واقع به وسیله علم که کسب بکنیم علم رو و عقلی که خداوند به ما عنایت کرده، به وسیله اینها این دوتا نیرو رو، خشم و غضب و شهوت رو کنترل بکنیم تا این که بتوانیم به سعادت برسیم. این است که انسان هر چقدر که اطاعت انجام بده، بندگی انجام بده، علمش روشن‌تر میشه، عقلش روشن‌تر میشه و هر چقدر معصیت انجام بده و هر چقدر گناه انجام بده، تاریکی بر قلبش مستولی میشه تا جایی که دیگه قلبش نمیتواند خوبی ها رو ببیند. پس ما باید تلاش بکنیم که نیروهایی رو که خداوند در بدن ما گذاشته به وسیله عقل و دانش کنترلشون بکنیم تا اینکه از راه هلاکت و نابودی و شقاوت نجات پیدا بکنیم و به راه سعادت برسیم. منهاج سعادت این هست که خشم و غضب و شهوت رو اونطوری که امام غزالی میگه به وسیله علم و دانش و عقل کنترل بکنیم و توازن و تعادل ایجاد بکنیم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.